توی این ویدیو میخوایم با همدیگه آموزش این پاپیون جذاب و دیگر رو ببینیم که کلی هم میتونه کاربرد داشته باشه و طبق ذوق و سلیقه خودتون میتونین تعیینش کنین. آویز کیف به عنوان آویزتون از شلوارتون، یا اینکه نمیدونم هر جایی که خودتون دوست داشته باشین آویزونش کنین. من به کیف و لباسم آویزون کردم و دوستش داشتم. و اینکه حین بافتش این قلب سه‌بعدی هم یاد میگیریم. مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی بهم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این پاپیون احتیاج داریم به تقریباً 100 گرم مهره سایز 8. بچه‌ها من توی ویدیوها از سایز 10 استفاده کردم، ولی شما بهتر از سایز 8 استفاده کنین تا پاپیونتون ظریف‌تر و زیباتر بشه. همچنین تقریباً از 10 متر نخ ماهیگیری شماره 7، یک نخچین و یک مدبر یا حالا هر چی که بخواین این پاپیون رو بهش آویزون کنین. برای شروع تقریباً 2 متر نخ جدا کنین. 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل چهارمی و یا همون آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین به این صورت و حالا سر دیگه نخ رو بیارین و به صورت مخالف از همین مهرتون رد کنین. دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونه ما که یه خونه 4 تایی هست، حاوی 4 تا مهره هست، تشکیل شد. برای ادامه یه دونه مهره بردارین و بچه‌ها ببینین اینجا بندازین داخل نخ سمت راستتون. به این شکل و حالا همین سر نخ رو که داخلش مهره هست به ترتیب از این مهره و این مهره رد کنین. میبینید به این شکل الان یه همچین حالتی تشکیل شده. برای ادامه بچه‌ها 5 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل یه سر نختون. فرقی نداره کدوم، من میندازم داخل چپ. به این شکل حالا پنجمی و یا همون آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین به این شکل که به صورت مخالف واردش کنین. دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بکشین. به این شکل اولین خونه از این قسمت بافتمون که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه بچه‌ها ببینین الان ما اینجا یه نخ پایین داریم به سمت این قسمت از بافتمون و یه نخ بالا داریم به سمت خارج از این قسمت. این نخ پایینیه رو از این مهره کناریش این مهره رد کنیم. به این شکل حالا اینجا 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نخ بالاتون و ببافین. به این شکل چهارمی رو توی دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اینم از دومی خونه از این قسمتمون که بازم یه خونه 6 تاییه. دوباره واسه ادامه نخ پایینتون رو از این مهره کناریش رد میکنین به این صورت. 4 تا دونه مهره برمیدارین میندازین داخل نخ بالا و میبافین. اینجا دیگه لازم نیست همسر کنین، همین دو سر نخ رو محکم بکشین. اینم از سومین خونه از این قسمت بافتمون که بازم یه خونه 6 تاییه. الان رسیدیم به آخرین قسمت از این بافتمون. واسه بافت این قسمت نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم
رد کنی. به این شکل حالا اینجا 3 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل این نخ سمت چپتون و ببافین. به این شکل آخرین خونه از این قسمت از بافتمون که بازم یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. بچه چک کنین که دقیقاً الان بافتتون به یه همچین شکلیه. این خونه 4 تایی که این وسطه و دورش هم 4 تا خونه 6 تایی قرار گرفته. خیلی خوب. برای ادامه بافت بچه ها این نخ پایینتون رو از این مهره کناریش رد کنین. به این شکل اینجا 4 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالاتون و ببافین. به این شکل اولین خونه از این قسمت از بافتمون تشکیل شد. برای بافت خونه بعد نخ پایین رو از یه دونه از این مهره کناریش رد کنیم. اینجا 4 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل اینم از دومین خونه از این قسمت از بافتمون. دوباره اینجا چیکار کنین واسه خونه بعد؟ نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد کنین. در مجموع از 2 تا مهره. حالا اینجا 3 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالاتون و ببافین. به این شکل اینم از سومین قسمت از این قسمت از بافتمون که بازم یه خونه 6 تایی. بچه‌ها ببینید این قسمت از بافت یک روتین داره به این شکل که الان از این خونه شروع میکنم. ببینید این خونه نخ پایین رو از این مهره کناریش رد میکنیم. چهار تا دونه مهره برمیدارم، میندازم داخل نخ بالا و میبافم. خیلی خوب. اینجا خونه 6 تایی من تشکیل شد. خونه بعد رو نخ پایین رو از 2 تا دونه مهره کناریم رد میکنم. به این شکل اینجا 3 تا دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل نخ بالاتون. اینجا من میخوام خونه آخر از این قسمت هم رو نخم قرار کوتاه بشه، قرار نخم رو رد کنم. واسه همین اینجا چون خونه هم 6 تایی هست میخوام از بافت گره‌ای استفاده کنم. به این شکل که مهره آخر رو بیارین سر نختون، همین رو برگردونین داخل مرواریدتون. اینجا یه حالت شکل گره‌دار به وجود اومد. حالا سر دیگه نخ رو بیارین، از زیر این گره وارد کنین، 2 سر نخ رو بگیرین و محکم بکشید. ببینید بچه‌ها اینجا تو بافت گرهی اینجا یه گرهی به وجود میاد، میبینینش اینجا. خب
اینو باید وارد یکی از مهرهاتون کنین. من این سرنخم رو میکشم، گره هم وارد این مهره میشه به این شکل. و حالا اینجا دو سرنخ من به 15-20 سانت آخرش رسیده، کوتاه شده. باید سرنخم رو رد کنم تا این قسمت باز نشه و محکم بشه تا بتونیم ادامه بافت رو با نخ جدید بریم. حالا اینجا چون گره داریم، اولا که این سرنخم رو نگه میدارم تا گره نیاد بیرون. حالا با اون یکی سرنخم شروع میکنم بین بافت رفتن. خب همینجور با این سرنخم رد میشم یکم بین کار تا این گره اینجا تو این مهره ثابت شه و بعد با اون یکی سرنخم هم بین کار میرم. حالا اینجا گره من بین این داخل این مهره ثابت شده، میتونم با اون یکی سرنخم بین کل کار برم تا دیگه قشنگ مطمئن بشیم. خیلی خب بچه‌ها، همونجوری که می‌بینید این قسمت از بافت من دیگه باز نمیشه و محکم شده. حالا اینجا باید دو سرنختون رو از ته بگیرین و قیچی کنین به این شکل. اینم از این قسمت از بافتمون. خیلی خب بچه‌ها، الان بافت ما به این شکل شده. واسه یه ادامه تقریباً 2 متر نخ دوباره جدا کنیم. و بچه‌ها بافتتون رو به این شکل می‌بینین، این سه تا خونه 6 تایی رو که روبروش هم دوباره سه تا خونه 6 تایی هست. بافتتون رو این شکلی جلوی خودتون قرار بدین. حالا نخ جدیدتون رو بیارین و این نخ رو از این دوتا مهره رد کنین به این شکل. اینجا بچه‌ها 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نخ سمت چپتون. بچه‌ها اینجا از این به بعد بافت رو دقیقاً مثل من برین، چون یه خورده پیچیده میشه یکم، واسه همین با من ببافین که گیج نشین و اشتباه نکنین. به این شکل 4می رو میگیرین توی دستتون، به این صورت و با سر دیگه این نخ میبافیم. فقط نکتهش اینه که بچه ها اینجا نخ جدیده، تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونه از این قسمت از بافتمون که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. واسه بافت خونه بعد نگاه کنیم بچه، الان یه نخ پایین داریم به سمت بافت، یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت. این نخ پایینیه رو از این دوتا مهره کناریش رد کنیم. سه تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل دومی خونمون هم که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد نخ پایین رو از یه مهره کناریش رد کنیم. سه تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل خونه بعدمون که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. از اینجا به بعد بافتمون قراره خونه های 5 تایی داشته باشیم. حالا واسه بافت خونه بعد نخ پایین رو از 2 تا دونه مهره کناریش
رد کنیم. به این شکل 2 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. اینجا دیگه لازم نیست همسر کنین، همینجور محکم بکشین. این خونمون هم که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. خونه بعد رو نخ پایین رو از 2 تا دونه مهره کناریش رد میکنیم. به این شکل 2 تا دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل نخ بالا و میبافین. محکم بکشین. اینم از خونه 5 تایی که بافتیم. خونه بعد رو هم به این صورت که نخ پایین رو از یه دونه مهره کناریش رد میکنیم. به این شکل 3 تا دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل نخ بالا و میبافین. به این شکل بچه‌ها بذارین تا اینجا از اول که شروع کردیم نگاه کنیم بچه‌ها. اولا که 2 تا دونه خونه 6 تایی بافتیم، بعد با یه روتین خاص 1 2 3 4 تا خونه 5 تایی بافتیم. الان بچه‌ها میخوایم چیکار کنیم؟ در ادامه میخوایم دقیقاً همین تعداد خونه‌ها، همین روتین رو دوباره تکرار کنیم. یعنی 2 تا دونه خونه 6 تایی در ادامه قرار ببافیم و 4 تا خونه 5 تایی، در مجموع 6 تا خونه دیگه میخوایم ببافیم که دقیقاً روتینش مثل روتینیه که تا الان با هم دیگه اینجا بافتیم. الان نگاه کنیم واسه شروعش نخ پایین رو از این 2 تا دونه مهره کناریش رد میکنیم. سه تا دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل نخ بالا و میبافین. به این ترتیب اولین خونه 6 تایی از پارت دوم از این قسمت تشکیل شد. خیلی خوب. الان میخوایم خونه بعد رو ببافیم. نخ پایین رو از 2 تا دونه مهره کناریش رد کنیم. سه تا دونه مهره برداریم، بندازیم داخل نخ بالا و ببافیم. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین خونه بعدتون هم که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. الان میخوایم بریم سراغ بافت خونه‌های 5 تاییمون. نخ پایین رو از یه مهره کناریش رد کنیم. سه تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. خیلی خوب، اینم از اولین خونه 5 تایی. خونه بعد رو از 2 تا دونه مهره کناری نخ پایین رو رد میکنیم. دو تا دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل نخ بالا و میبافین.
به این شکل. اینم از دومی خونه 5 تایی. خونه بعد رو نخ پایین رو از 2 تا دونه مهره کناریش رد می‌کنی. دو تا مهره برمی‌دارین داخل نخ بالا و می‌بافین. به این شکل هم از سومی خونه 5 تایی میرسیم به آخرین خونه از این قسمت که یه خونه 5 تایی. نخ پایین رو از 2 تا دونه مهره کناریش رد می‌کنیم. اینجا 2 تا دونه مهره برمی‌داریم و هر دوتا رو میندازین داخل همین نختون، نخ پایین، این نخ و میبافین. به این شکل این خونه هم که یه خونه 5 تایی هست، خونه آخر از این قسمتمون، به این شکل تشکیل شد و نخمون الان اینجا هست. بچه اینجا این ردیف شامل 12 تا خونه بود که ما با 2 تا خونه 6 تایی شروع کردیم، 4 تا خونه 5 تایی و دوباره 2 تا خونه 6 تایی و در انتها هم 4 تا خونه 5 تایی بافتیم. چک کنین که درست باشه و بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خوب بچه، اینجا واسه ادامه بافت نگاه کنیم. ما الان یه نخ بالا داریم که به سمت بیرون بافتمون هست، یه نخ پایین به سمت بافت. این نخ پایینتون رو، این نخ رو از این 3 تا مهره رد کنید. به این شکل و حالا 2 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، من میندازم داخل این و ببافین. به این شکل اولین خونه از این قسمت بافتمون که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. برای ادامه بافت بچه ببینین اینجا یه نخ سمت راست دارین، یه نخ سمت چپ. این نخ سمت راستیه رو از این 2 تا دونه مهره کناریش رد کنین. به این شکل. حالا 2 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل همین نختون، این نخ و ببافین. به این شکل این خونمون از این قسمت از بافتمون که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد بچه ها این نخ پایینتون رو از این 3 تا مهره کناریش رد کنید. به این شکل. حالا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین. به این شکل این خونه از قسمت از بافتمون هم که یه خونه 5 تایی هست دوباره تشکیل شد. حالا اینجا برای ادامه بچه این نخ سمت چپ رو از این یه دونه مهره کناریش و نخ سمت راست رو از 2 تا دونه مهره کناریش رد کنید. به این شکل. حالا اینجا 2 تا دونه مهره بردارین
بندازین داخل این نخه. من میندازم داخل این نخ سمت چپم و میبافم. خیلی خوب. حالا واسه ادامه بچه‌ها این نخ سمت راست رو از این مهره کناریش و این نخ سمت چپ رو از این تا دونه مهره کناریش رد کنین. به این شکل. حالا اینجا 2 دونه مهره بردارین، بندازین داخل یه سرنختون. من میندازم داخل این نخ سمت راستم و ببافین. به این شکل این خونمون هم که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. الان واسه ادامه این نخ سمت چپ رو از این 2 دونه مهره کناریش رد کنین. به این شکل 2 دونه مهره بردارین، بندازین داخل این نختون و ببافین. به این شکل این قسمت از بافتم که یه خونه 5 تایی هست هم دوباره تشکیل شد. واسه بافت خونه بعد بچه‌ها این نختون رو از این مهره و این مهره در مجموع از این 3 مهره رد کنین. به این شکل اینجا یه دونه مهره بردارین، بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدومو، ببافین. و اینجا از بافت گرهی استفاده کنین و محکم بکشین. گره تشکیل شد، وارد مهره کنیدش این شکل. و حالا بچه اگه بافت رو به صورت کلی نگاه کنین انگار تکمیل شده قلبتون، ولی این خونه رو نگاه کنین، یعنی این 6 تا مهره که کنار هم قرار گرفتن اینا صرفاً کنار همن بدون اتصال نخی. اینجا کاری که باید بکنید اینه که الان این سر نختون رو بگیرین که گره بیرون نیاد و با سر دیگه این نخ بیاین کل این مهره رو دور بزنین، دوباره به این خونه مهره اول برسین. به این شکل. الان همینجوری که میبینین این 6 تا خونه با اتصال نخ میبینید به هم دیگه متصل شده. الان اینجا کاری که باید بکنین اینه که بچه‌ها برین 2 سرنخ رو بین کل بافت رد کنین تا این قسمت باز نشه، محکم شه و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه‌ها، من نخم رو رد کردم و الان یه همچین قلب 3 بعدی داریم که البته میتونین این قلب 3 بعدی رو به صورت جاکلیدی استفاده کنین، به صورت آویز استفاده کنین، یعنی خودش الان این یه چیز مجزا و خفن و قابل استفاده است.